ارزهای دیجیتال انفجار کرد. چی خبرهای آمده بود داخل امریکا، داخل دنیا و کدام شرکت ها آمده فعلا از کریپتو استفاده میکنن به خاطر پیمنتشان. و ما دقیقاً براتون میگیم که اتریوم در کدام قیمت ها بخرین و بیت کوین در کدام قیمت ها بخرین و ارزهای دیگه که فعلا قیمتاشون ارزان است. شما میتونید با $100 با $50 با $200 سرمایه گذاری شروع بکنین با یک گین خوب از بازار بگیرین. این خبرها میتونه که قیمت دیگه بلندتر ببره. باز میبینی که یک بیت کوین بالاتر از 4 لک 5 لک دلار آمریکایی استاد میشه و بعدش میبینی که یک اتریوم بالاتر از $10,000 آمریکایی استاد میشه. پس حتما ویدیو رو لایک بکنین و سابسکرایب داشته باشین ما را. اگر ویدیو قبلی ما دیده باشین ما در مورد ارزهای دیجیتال خصوصا اتریوم بولش بودم و برای شما میگفتم که قیمت اتریوم پس دوباره رو بالا میره و مناطقی که برای شما رسم کرده بودم تمامش اتریوم شکستانده و حال فعلا اگر ویدیو رو تا آخر نبینی نمیفهمی که کدام ارز باید بخری و با چقدر پول میتونی و ارز بخری و چقدر باید ریسک بکنی. اگر ویدیو رو اسکیپ بکنی بعضی معلومات هست اگر نفهمی با نقص تمام میشه. پس حتما ویدیو رو تا آخر ببینین که تا بدونین چی را در کجا بخرین. اولتر از همه شروع میکنیم به یکی از جوکا که داخل توییتر ماندن. کسایی که لانگ گرفته اینم ترامپ هم کسایی که در کریپتو هستن، یعنی بچهای کریپتو هستن و این هولدرها هست و اینم شورت سیلرها هست، کسایی که بیوریش یا خیرسی بودن و میفروختن بیت کوین. خب یک چیز فن است و میم در اصل خبرها اینجا بود که امریکا دیل یا مناسباتش با ده کشورها را قوی‌تر ساخته است، خصوصا بریتانیا یا انگلند که ما شما میشناسیم میشه و اینا از قدرت‌های دنیا و از ابرقدرت‌ها میباشن که اینا بین هم تفاهم کردن و دیل کردن، یعنی دیل تجاری کردن و ترامپ با این خبر خود نشان دادی که اقتصاد خوب است. و اگر ویدیو قبلی دیده باشین خبرهای جدید دیگه بود که ترامپ میگفت که برین از این برین استاک بخرین و استاک کریپتو تقریبا یکی است. کشور زمان رشد میکنه که تا زمانی که بزنس بین دیگه کشورها داشته باشه و زیاد رد و بدل شه و این باعث رشد کشور میشه. وقتی بریتانیا و امریکا میخوای کار انجام بده به این مناسبه که اینا زودتر رشد میکنه و اقتصاد رشد بکنه، مردم پولدارتر میشه و مردم زودتر میخره و از این خاطر وقتی خبرهای خوب میاد اتوماتیک همگی بای میزنه، چون میفهمن که در آینده افراد داخل مارکت میشن که ارزها رو زیادتر میخرن و کی فایده میکنن؟ کسایی که امروز خریدشه. پس بریم ببینیم که چی گپ زده. این صبح میگم برای شما میخوایم اناونس بکنیم که ما یک دیلی بسیار خوب با بریتانیا انجام دادیم. یک روزی بسیار اسپیشال و روز بسیار خاص برای ما است. بعد از جنگ جهانی دوم که همون ساین هدف کرده بودن و دیگه ساین انجام داده رسن. خرید فروش بین‌المللی بین دو کشور زیادتر میشه و قسم خواهد بود که تا به حال شما قسم یک چیز ندیدین، یعنی خیلی حرفای بزرگ میزنن، یعنی اینکه قدرتشون زیادتر میشه و خرید فروش در بینشون زیادتر میشه. فعلا فقط یک جای باقی مونده که اروپا هست، یعنی یک روز ترامپ بیاید و همین قسم یک خبر بسازه و ما حتما در موردش ویدیو جور میکنم و عین بریتانیا بیان یک دیل را انجام بدن که ما اتحاد داریم و متحد هستیم در بخش تجارت، در بخش نفهم هر چیز دیگه که باشه و این نشان دهنده از این است که دو قاره و ابرقدرت‌ها بین یکی خود جور آمدن و میتونه که اقتصاد از اینا بلند بره. ولی شما همه میفهمه که اگر امریکا اقتصادش بلند باشه تمام بازارها وابسته به امریکا است. اگر امریکا اقتصادش خراب باشه یا این که تورم داخل زیاد باشه میتونه که بازارها رو خراب بکنه، به خاطر که فدرال رزرو نرخ بهره را پایین بالا میبره و زمانی که حال امریکا خوب باشه به این مناسبه که حال تمام بازار خوب است. پس این منطقی است که بریم ما سرمایه گذاری بکنیم. و خبرهای دیگه از جای شروع میشه. فیسبوک میخواد که با کریپتو آغاز بکنن پیمنت های خود، یعنی نفر میخواد ادز یا اعلانات داخل فیسبوک یا میتا بانه و امروز مردم میتونن با استیبل کوینا و امروز شاید آینده آغازش بکنن. این خبر است فقط فعلا که در نزدیک هست، یعنی میتونن با استیبل کوین پیمنت بکنن. فرض بکن تو میخوای یک ادز یا اعلانات رو انجام بدی از داخل افغانستان، تو که ماستر کارت، ویزا کارت یا پیپل نداری، تو نمیتونی کار انجام بدی، پس نیاز به کریپتو داری. اگر تو کریپتو داشته باشی میتونی اعلانات بکنی داخل کجا؟ داخل افغانستان و تو میتونی که مثلا فالوورای زیاد جمع بکنی، تو میتونی بزنس تا به مردم نشون بدی و بسیار کارهای دیگه انجام دادن میتونی. 3 میلیارد نفر از میتا یا از فیسبوک استفاده میکنه.
3 میلیارد نفر و 3 میلیارد نفر میتونه که کار انجام بده. یعنی یک گام خیلی بزرگ برای ارزهای دیجیتال است که ارزهای دیجیتال جمع خبرایی که ترامپ گفته، جمع خبرایی که مثلا به این شکل آمده رایسن که شرکت‌های بزرگ همچون میتا یا فیسبوک میای قبول میکنه استیبل کوین ها را، این خبرها میتونه که قیمت دیگام بلندتر ببره. بعدش به ایکس یا توییتر که ایلان ماسک از او هم قبول بکنه و بعدش بیا مثلا خب اینستاگرام که از زیر مجموعه فیسبوک است او هم قبولش بکنه و قبولش البته قبول نه نداره دیگه وقتی که میتا باشه او زیر دست میتا است و اسنپ چت و دیگه هم بیا و همه از اینا پیمنت های با کریپتو انجام میده و بعدش چند وقت بعدش ببینید که آمازون بیا با شما با کریپتو میتونید خرید و فروش بکنید داخل آمازون، شما میتونید این آن بکنید. بعدش باز میبینید که یک بیت کوین بالاتر از 4 لک 5 لک دلار آمریکایی استاد میشه و بعدش میبینید که یک اتریوم بالاتر از 10000 دلار آمریکایی یا حداقل 6000 دلار آمریکایی استاد میشه. به خاطر که اینا به خاطر پیمنت نیاز به اتریوم دارن و همه کارهای دیگه‌شون نیاز به اتریوم داره و وقتی اتریوم رشد میکنه ارزهای دیجیتال رشد میکنه بدون شک بیت کوین هم رشد میکنه. پس میفهمین که آینده دست ارزهای دیجیتال است و اگر شما امروز سرمایه‌گذاری نکنین سخت پشیمان میشین سخت. و حالا ببینیم زیادترین پولی که فعلا داخل مارکت کپ های استا و کمپانی های بزرگ است، اولش از طلا است، دومش از مایکروسافت است، سومش از اپل است، چهارمش از انویدیا و پنجمش از بیت کوین است که با داشتن 2.54 تریلیون دلار تونسته که در جایگاه پنجم قرار بگیره. یعنی ان قریب میتونیم انویدیا را شکست بدیم، بعدش هم اگر اپل بتونیم شکست بدیم که 2.94 تریلیون است. یعنی از آمازون که فعلا بلندتر است و قوی‌تر عمل کرده و شما شاهدش خواهد بودین یک روزی که بیت کوین بعد از طلا دومین اسست روی دنیا خواهد بود که بیشترین سرمایه گذاری بالای شده و مارکت کپش بلند است و روز رم خواد شما دیدین نه امروز یا صبح یا یک سال بعد 10 سال بعد 15 سال بعد 7 سال بعد خواد دیدین که بیت کوین آمده اولین اسست در دنیا است که بالاترین مارکت کپ داره و این روز خواد بود که ما شما اگر زنده بودیم خداوند بر ما عمر داده بود میتونیم که بعدش ببینیم با قضاوت بکنیم. درباره ETF اگر بگیم ولی من درباره تکنیکال هم میخونیم ولی ETF اگر ببینیم در تاریخ 8 می و 7 می بلک راک 69 میلیون دلار 37 میلیون دلار 36 میلیون دلار 530 میلیون دلار خریده بیت کوین، یعنی تا بال فروشی نداشته بلک راک. و بریم اگر ETF اتریوم هم ببینیم که چقدر خریده، هیچ چیز نخریده. تاریخ 7 می فقط 21 میلیون سودا کرده و در مجموع 4179 میلیون دلار یعنی 4 میلیارد دلار اتریوم داره بلک راک و خیلی درایسته. خبرها خیلی زیاد برای ارزهای دیجیتال خوب است به خصوص برای بیت کوین و اتریوم و استیبل کوین ها زیادترشون بالای اتریوم است. از نتورک اتریوم استفاده میکنن چون قوی تر از دیگه نتورک ها است و شما آپگرید اتریوم هم دیدین که چند وقت پیش بهتون ویدیو جور کرده بودم هم در اینستاگرام هم اینجا که آپگرید اتریوم وقتی میاد اتریوم میتونه قیمتش بالا ببره، زبان موی کشید و حالا به این معنی نیست که قیمت بالا را تا عاجل شما اینجا بخرین که قیمت میره به 5000 6000 میرسه و شما صاحب پول و نمیفهم زندگی خوب میشه. نه خیر، باید استراتژی داشته باشین. قیمت درست از پام بشه. کسایی که اینجا خریدن مثلا ما که اینجا با صنف وی آی پی اینجا خریده بودم تقریبا تا سقف 73% فایده هستیم، 73% فایده هستیم از آخرین خریدایی که انجام دادیم. و در ویدیو اگر شما دیده باشین در ویدیوی قبلی که ما ساخته بودم اگر از اینجا شما خریده بودین تا اینجا مثلا 41% فایده بودین یا حالا بگی که من نیده بودین یا من نو داخل ویدیو یوتیوب تو شدیم کدام کارهای دیگر اول انجام بدم. خب گذشته را صلوات آینده را احتیاط. اگر ما تا این فریم 4 ساعته بریم شما میبینید که یک رالی یا یک مومنتوم بسیار قوی را اتریوم داشته و حجم هم همچنان ایرا تعقیب کرده و کانفرم کرده که رالی یا مومنتوم ما قوی است، یعنی حجم هم امروز بالا رفته و در 38% از ظرف یک روز تونسته که اتریوم رشد بکنه. یکی از بزرگترین رشدهای اتریوم در این سال یا سال 2025 بود، یعنی تا بالا قسم رشد نکرده بود و این نشان دهنده و بیانگر از است که اتریوم زیادتر رشد میکنه به خاطر که فقط در یک روز 30% رشد کرده. خب بریم تا این فریم روزانه برای شما بلند مدت تحلیل بکنم. یکی از گره هایی که فعلا ما داریم داخل اتریوم قیمت 1700 1724 به قیمت است. اتریوم یا بیت کوین همیشه وقت گپای سی می یا ETH1 ندایه را شما اگر بزنین برای شما یک چارت باز میشه و اینجا اگر ببینیم ما گپ معاملاتی داریم. گپای معاملاتی 99% همیشه وقت بسته میشه، مثل که اینجا گپ معاملاتی بود قیمت بیت کوین اتریوم اینجا بود ما گفتم که گپ باید بسته شود و گپ اومد بسته شد در حالی که یک گپ بسته شد و گپ نزولی دیگه باز شده اینجا، یعنی که قیمت بتونه پس دوباره از بالا به پایین اینجا را پر بکنه و بعدش شروع بکنه و بالا رفتن. حالا این میتونه که جنگ بین پاکستان و هند شدید شود و زیادتر درگیریشان شود و قیمت به پایین یا هم فدرال رزرو خبر بیاره که ما مثلا نرخ بره بالا میبریم یک دفعه بازار بشکنه و پایین یا یک خبر بد را جور بکنن تا اینکه اتریوم قیمتش پایین بیاد و گپ پر
باشه و بعد شروع بکنه سایکل بعدی خود و قیمت‌های بعدی را ایتریوم ببینه. اگر اینکه ایتریوم دوباره برگرده به سمت یا پایینتر از $2000 آمریکایی، موقعیت خوب خرید برای ایتریوم است. و ایده براتون مقال میتونم ایتریوم پایینتر از $2000 آمریکایی ارزان است. اگر هر وقت شما ایتریوم 2300 و 500 هم ارزان است به ایتریوم. اگر شما ایتریوم قیمتش باز دوباره زیر $2000 آمریکایی ببینین، لطفاً بخرین، نفروشین، نترسین. و اگر قیمتش زیادتر پایین می 1700 1600 یا بازم دوباره بخرین، لطفاً نترسین. بازار یک دفعه وقتی که رالی میگیره به این شکل یا مومنتوم قوی داره رو به بالا میره، یک پول بک را میزنه، یا پول بک 50% میزنه یا پول بک میزنن که اصلا 100% مکمل گین که داده بوده از بین میبره. حالا ببین ما ببینیم از اینجا برای شما. خب ببینیم اگر کف ما اینجا قرار بتیم 50% ما در قیمت های 2120 می باشه، یعنی قیمت میتونه پس دوباره به 2120 از اینجا شروع بکنه رو بالا یا شاید هم هیچ گای گپ معاملاتی بسته نشه و همون تو قیمت بتونن بالا بره در آینده دور، پس دوباره قیمت پایین به زمانی که انفلیشن در امریکا پس دوباره بالا بره و نرخ بهره اینا بلند ببرن و وقتی ایتریوم $4,000 باشه و از اونجا پس دوباره پایین به. ولی فعلا اگر بخواد که 50% پول بک بزنه، میتونه قیمت های 2140 2130 2120 اینجا رو ببینن، تچ بکنه و رو به بالا حرکت بکنه. مثل از یک نماد برای خود بسازه، مثلا از اینجا که قیمت رفته اوکی اینجا، پس دوباره اینجا، حتی بتونه اینجا بیایه و دوباره پس به قیمت 2080 2090 2060 اینجا رو تچ بکنه و از این شروع بکنه با بالا رفتن. یا هم که اگر خبرها خیلی خوب تر برش بیایه، اصلا در قصه عظیم نمی باشه و همینطور شروع میکنه رو بالا رفتن تا کجا؟ تا قیمت $3000 آمریکایی. یعنی یک ایتریوم شما میتونین با $3000 آمریکایی در چند روز پیش روی ببینینش. ماه می یکی از بهترین ماه برای ارزهای دیجیتال امسال است، پس لطفا از دستش نتین. و اگر تا این فرم ماهانه از این ببینیم، ماهانه ازی برای ما چی نشان میده؟ اگر کندل اینجا بسته شوه که 21 روز بعد میشه، اگر 21 روز اینجا بسته شوه یا به اینجا بسته شوه، ما ETH جدید ایتریوم خود دیدیم. همون شکلی که اینجا بسته شده، همون شکلی که اینجا بسته شده، همون شکل اینجا بسته شوه، ما میتونیم که روند سعودی ایتریوم باز دوباره ببینیم. اگر نگاه حرکتی را از اینجا حساب بگیریم تا به اینجا و بعدش بریم بر کف قبلی قرارش بدم، میتونه که ایتریوم پس دوباره به $4040 آمریکایی یک ایتریوم دوباره برسه. در تایم فریم ما اگر ببینیم در تایم فریم 6 ماه قدر جالب نیست، هیچ کندل بسته نشده، تقریبا 1 ماه و 22 روز دیگه وقت مونده که بسته شوه. تایم فریم 1 ساله اگر بکن، بازار فقط بازار ایتریوم 5 سال میشه داخل بازار یا داخل CME است، یعنی زیاد عمرش نیست داخل و نمیتونیم که زیادتر تحلیلش بکنیم. پس میم تایم فریم هفته‌وار سیل میکنیم. اگر هفته‌وار ببینیم، ما و شما قشنگ میتونیم اینجا ببینیم هفته‌وار ما هیچ گپ معاملاتی نداریم و گپ معاملاتی ما بالاتر از $3000 آمریکایی است، یعنی که در هفته‌وار اگر ما هر پول بک بزنیم میتونیم که پس دوباره بالا بریم و $3000 آمریکایی ما بسته شویم. اگر 3000 بسته بکنه و هیچ گپ دیگه وجود نداشته باشه، میتونه که بازار دوباره ETH بزنه و قیمت‌های بالاتر رو ببینه. البته ETH قبلیش اگر بزنن 4130 بوده، از این بالا 4200 یا بسته کنه و بعدش هم بره 4800 4900 که در بازار CME دیده رو به بالا میده بکنه و ETH جدید بزنه. تا این فریم هفتگی ما بولش هستیم. گل نایفم سوشال میدیا بیاره نخورین، لطفا برین تحقیق بکنین و ما فعلا در بازار سعودی هستیم و اگر نتونی از این بازار چیزی به دست بری، بعدش قیمت ایتریوم به 5000 4500 4800 900 رسید، اون وقت اگر بری یک ایتریوم بخری دیگه خیلی یک ایده احمقانه است به اون زمان اگر بخری، و چون وقت اگر ریسک میخوای بکنی حالا باید ریسک بکنی، نه زمانی که همه چیز خیلی زیاد بالا رفته باشه. بازم اختیار خودتون دارین. ایتریوم تایم فریم هفته‌وار یادم است که در مورد استوری موندم و ویدیو موندم که قیمت ها خیلی پایین میه، هر بار بازار دفعه پایین میه ولیکن دوباره بازار محکوم به رشد است. تا این فریم هفتگی کسایی که تکنیکال میفهمین ما کجا میتونین بگین اینجا که بازار روندش نزولی است؟ اصلا نزولی نیست. سقف و کف بلندتر، سقف و کف بلندتر است و اینجا اگر بیایم ببینیم بازار متوالی 1 2 3 4 5 هفته میشه که بازار سعودی است. یعنی 4 هفته پیش تو بیت کوین میخریدی، 5 هفته پیش بیت کوین میخریدی، 2 هفته 1 هفته پیش، هفته قبل میخریدی، 2 3 روز پیش میخریدی، تو امروز در فایده بودی بیت کوین، داخل بیت کوین در فایده بودی بدون هیچ حرفه. و اگر من نظر به تحلیل تکنیکال میبینم قیمت بیت کوین سعودی است و روندش رو بالا است. حالا اگر پول بک بزنه اوکی، ولی اگر پول بک هم نزنه روندش داخل هفته‌وار
سعودی است و قیمتش میخواد رشد بکنه. بازم بگم اگر نگاه حرکتی را من اینجا حساب بگیرم، قیمت بیت کوین بالاتر از 120 130 هزار دلار آمریکایی می باشه. یعنی قدم بعدی برای بیت کوین 130,000 دلار آمریکایی خواهد بود. این ویدیو اینجا یاد باشه که شما یک بیت کوین بالاتر از 130,000 میبینین، یک ماه بعد، 2 ماه بعد، 1 سال بعد، ولی قطعا میبینینش. و اگر شما این ارز داتا ببینین، ما برای شما قبل از قبل اینجا برای شما ما تحلیل کرده بودم. ویدیو قبلی ما برین حتما ببینین که یک دات میتونه 50 دلار آمریکایی شوه. و ویدیو رو ببینیم و اینجا نظر و تحلیل ببینیم که چقدر تونسته که پیش بره. تحلیل هفته‌وار است و با کسایی که هولد میکنه بهتر است. امروز تاریخ 9 می سال 2025 است و یک دونه دات قیمتش 4.67 دلار آمریکایی است. و روز این ویدیو را من خود بالا کردم دوباره زمانی که یک دات ما بالاتر از 40 دلار یا 30 دلار آمریکایی، حتی 50 دلار آمریکایی ببینم. و وقت زمان است که من خود فروختم داتایی که حال خریده میشه. و تا فعلا که نظر به تحلیل ما پیش رفته و قیمت‌های بعدیش میتونم بگم که 5.47 است و پس اگر دوباره پول بک بزنم به قیمت‌های 4.38 است و بعد شروع بکنم رو به بالا روند سعودیشه که قیمت‌های 9 دلار را بریم ببینیم. اگر شما فعلا به این قیمتی که فعلا است اگر شما بین بخرید و ریسکتون خیلی بلند برین، قیمت 9 دلار شما 98 یا 100% فایده میکنین. 100% اختیار به دست شماست که حالا من در موردش معلومات پیدا میکنین و بعدش میرین میخرین، یا اینکه فقط سیل بین میباشین ببینین که من چه قسم کار میکنم و چی وقت خریدم و چی وقت میفروشم، چقدر عاید کردم، چقدر نقص کردم و فقط سیل بین باشین. اگر یاد ندارین که این کارو انجام بدین، اگر میخواین که این شروع بکنین و خرید و فروش بکنین، نمیفهمین در کجا داخل صرافی بایننس میتونین که کار انجام بدین، لینک دیسکریپشن است، برین ثبت نام بکنین، با تذکره افغانی با پاسپورت افغانی میتونین که تریدینگ شروع بکنین و اینا رو برین بخرین. مثلا امید اگر شما 100 دلار امروز بخرین، فرض بکنین 2-3 ماه بعد ببره به قیمت 9 دلار برسه، 100 دلار شما 200 دلار آمریکایی میشه. و کوشش نکنین که 100 دلار خود به 1 میلیون تبدیل بکنین، 100 دلار خود به 10,000 تبدیل بکنین. نه، اول 200 بکو، بعدش 200 400 بکو، 400 800 800 1600 و اون قسمی به میلیون هم میرسی. ولی یک استراتژی باید پیش خود داشته باشی. و گفتم اگر میخواین داخل صرافی بایننس برین حتما ثبت نام بکنین، اونجا میتونین خرید فروش بکنین. بهترین صرافی برای افغانای ما فعلا همو هست. و کسایی در اروپا هستن میخواین که بالای یا فیوچرز باز بکنین و تریدینگ فیوچرز بکنین، صرافی کیسکس و میکسی لینک های از اون در بایننس میتونین که داخل از اون برین و از فیوچرزش لذت ببرین. فیس های کم میگیره صرافی خیلی زیاد نظر به کوین بیس و نظر به اینا، و میتونین که کار انجام بدین. پس ویدیوی امروز ما در مورد اتریوم، بیت کوین و پولکادات بود. و برای شما گفتم کدام قیمت ها بهترین قیمت به خاطر خرید پولکادات، به خاطر خرید اتریوم و بیت کوین بود. اگر از این قسم ویدیو ها میخواین زیادتر ببینین، حتما ما سابسکرایب داشته باشین و زنگوله رو فشار بدین تا اولین ویدیو رو ببینین، چون ویدیوهای تحلیلی رو باید در تایمش و در وقتش ببینین. اگر از وقتش بگذره ببینین فایده نداره. و به نظر من قیمت های دات هم فعلا قیمتایی هست که باید ما براش بریم سرمایه گذاری بکنیم به خاطر بلند مدت، حداقل 1 ماه، 2 ماه، 3 ماه، 4 ماه، و بعدش یک فایده رو بگیریم از بازارش برایم و بعدش بریم دیگه ارزها رو ببینیم، دیگه ارزها رو تحلیل بکنیم و همین قسمی اساسا زیادتر و زیادتر پول داشتیم. اگر شما میخواین کدام ارز رو ما در موردش تحلیل بکنیم و فاندامنتالش ببینیم، حتما در کامنت بر ما بنویسین تا اینکه ما بریم در موردش تحقیق بکنیم و برای شما ببینیم کدام قیمتا وقت خوب خرید است و کدام قیمتا شما باید ارزها رو بفروشین، آیا ارزش سرمایه گذاری داره یا هم ارزش سرمایه گذاری نداره. شاد و خرم و سر حال باشین. الله حافظ نگهدار همه شما عزیزا.